سلام به همه دوستان نازنینم. امیدوارم هر جا که هستی حال دلت عالی باشه و روزت پر از انرژی و عشق باشه. امروز اومدیم سراغ لسان و غیب. حافظ شیرین سخن، شاعر بزرگ دلها، کسی که قرنهاست با غزلهاش همدم عاشقا، همراه غمگینا و یار لحظه های شیرین زندگی ما بوده. اینجا توی چنل راز میخوایم یک پیام دریافت کنیم، یک پیامی که چاره‌گشای چالش‌های روزمره من و تو باشه. برای چند ثانیه سکوت میکنم تا فرصت داشته باشی که تمرکز کنی، تخیل کنی، تجسم کنی هر آنچه که در انتظار به دست آوردنش هستی. ای نور چشم من، سخنی هست گوش کن. چون ساغرت پر است بنوشان و نوش کن. یعنی کسی که از همه برام عزیزتری، یه حرفی دارم، یه لحظه صبر کن و گوش بده، دل بده. میگه پر از شادی الان تو، جامت پر از عشقه، تو اوج حال خوب هستی. خب چرا فقط برای خودت؟ بیا این حال خوب رو با منم قسمت کن، هم خودت لذت ببر، هم منو شریک این لحظت کن. حافظ داره خیلی قشنگ میگه وقتی زندگیت بهت روی خوش نشون داده، وقتی خوشحالی، وقتی روزگار داره بهت میخنده، این خوشی رو قایم نکن برای خودت، با کسایی که دوستشون داری تقسیم کن. چون شادی وقتی شیرین تر میشه که 2 نفره یا چند نفره باشه. پس یه جورایی داره بهمون یاد میده حال خوب، عشق و خوشی مثل شرابه. تنها خوردنش شاید مستت کنه، ولی وقتی با رفیق و یار دلت قسمتش میکنی تبدیل میشه به یک خاطره موندگار. برگ نوا تبه شد و ساز طرب نماند. ای چنگ ناله برکش و ای دف خروش کن. حافظ اینجا داره از یه حال و هوای غمگین حرف میزنه. میگه برگ نوا تبه شد، یعنی دیگه اون نغمه و ساز و آواز خوش گذشته دیگه در کار نیست. شادی و طرب مثل قبل ادامه نداره، انگار یه غم سنگین افتاده این وسط. ولی بلا فاصله رو میکنه به سازها، به چنگ و دف. میگه حالا که اوضاع اینطوریه، توی این چنگ ناله بزن و تو ای دف خروش کن. یعنی حتی وقتی شادیمون از بین رفته یا روزگار دیگه مثل اون قبل با همون راه نمیاد، روزگار با همون یار نیست، بازم باید صدا بلند کنیم، بازم باید خودمون رو خالی کنیم. ناله کن، فریاد بزن، سازتو بزن، چون زندگی همین بالا و پایینه. این بیت در واقع الان که بهش نگاه میکنم یک پیام داره برای من و تو. میگه وقتی غم سراغت میاد قورتش نده، خودتو خفه نکن، مثل چنگ و دف صداشو در بیار، بذار دلت سبک بشه. همونطوری که شادی رو باید تقسیم کرد، غم رو هم باید بیرون ریخت. اینطوریه که دوباره جا برای شادی بعدی باز میشه. خیلی از مواقع توی زندگیمون درد و رنج و کینه و رنجش و حسادت و غبطه‌ای و ترسی از آینده رو داریم با خودمون حمل میکنیم که تو ذهن ما داره تولید فکر میکنه، تولید طوفان میکنه. پیام پرواضح داره میگه که اینو مطرحش کن، برای خود تنها نگه ندارش. نمیخوایم اون درد و غم رو با کس دیگه شریک بشیم، ولی بیانش کن، اقرارش کن. با این کار میپذیری که راهی برای حل مشکل وجود داره. پیران سخن ز تجربه گویند گفتمت، هان ای پسر که پیر شوی پند گوش کن. حافظ با یه لحن پدرانه و مهربون حرف میزنه. میگه آدمای پیر و با تجربه وقتی چیزی میگن از روی دانایی و تجربه سالها زندگیه. میگه من بهت گفتم ولی دوباره هم میگم، ای جوون حواست باشه تو هم یه روزی پیر میشی. پس از همین الان
این پند و نصیحت منو گوش کن. معنی سادهش اینه جوونی خیلی قشنگه، پر از شور و انرژی و سرکشیه، اما جوونی نباید باعث بشه نصیحت کسایی که بیشتر از ما زندگی دیدن و دست کم بگیریم. چون تجربه ها مثل چراغ راهه، چیزی که تو الان نمیبینی اونا قبلا امتحان کردن. حافظ یه جورایی داره میگه حالا که جوونی از عقل و تجربه پیرترا استفاده کن. هی نگو خودم میدونم، خودم بهتر تصمیم میگیرم، چون روزگار زود میگذره و خودت هم به جای میرسی که میفهمی این پندها چقدر به دردت میخوره. پس پیامش برای امروز من و تو اینه به نصیحت کسی که خیر تو میخواد گوش کن، مخصوصا وقتی تجربه زندگیش داره برای تو میگه. چون تجربه چیزی نیست که تو کتابا یاد بگیری، باید زندگی کنی تا درکش کنی. ساقی که جامت از می صافی تهی مباد، چشم عنایتی به من درد نوش کن. میگه ای ساقی، کسی که حال و هوای مجلس و دل آدما دست توی، حالشون رو خوب میکنی، میگه اون جامت هیچ وقت خالی از می ناب نباشه، همیشه الهی پر باشه از شادی و حال خوب. بعدش یه خواهش صمیمی داره، میگه نگاهی به منم بنداز، به منی که پر از درد و غصه‌ام، با همون جام عشقت من رو هم مهمون کن. خیلی راحت بگم، میگه انگار داره میگه که الهی همیشه خوش باشی، همیشه پر از انرژی باشی، سر حال باشی، اما یادت نره منم اینجا، منم تشنه اون حالی هم که تو داری. یه نیم نگاه، یه جوره از محبتت هم نصیب من کن. در واقع پیام داره میگه وقتی خودت حالت خوبه، وقتی زندگی برات بر وفق مرادت داره چرخش میچرخه، یادت نره کسایی هستن که حالشون مثل تو نیست. یه محبت، یه همراهی کوچیک میتونه حال اونها رو هم خوب کنه، همونطور که ساقی با یه جوره شراب دل درد نوش رو آروم میکنه. بریم با هم سراغ پیام کلی این غزل. غزل 398 از حافظ شیرازی. میگه ای رفیق، یکم آروم بشین، با خودت خلوت کن تا ببینی که دور و برت چی داره میگذره. میگه اولش باید بدونی که زندگی همیشه قرار نیست گل و بلبل باشه، گاهی یه عالمه پیچ و خم داره، ولی این پیچ و خم ها هم تجربه هستن هم درس. پس نذار سختی ها دلت رو خراب کنه. یه چیز دیگه هم هست، این که خیلی وقتا آدم ها دنبال خوشی میگردن بیرون از فضای ذهن و جسم خودشون، اما شادی واقعی از درون آدم میاد. یعنی باید دل خودتو صاف کنی، یه نفس عمیق بکشی و بذاری احساسات راه خودشون رو پیدا کنن. این که یه وقتایی دلت گرفته باشه طبیعیه، مهم اینه که ناامید نشی و دست از تلاش بر نداری. پیام میخواد بهت بگی که دوستی و رفاقت هم مهمه. آدمای واقعی توی زندگی تو دست کم نگیر. اگه کسی واقعا کنارته، براش وقت بذار، خوشحالش کن، دستشو بگیر و بگو که براش ارزش قائلی. یادت نره که این آدم ها هم یه روز از زندگیت میرن، پس تا هستن قدرشونو بدون. یه نکته مهم دیگه هم اینه که به ظاهر و ادعا نباید دل ببندی. دیگه بعضیا چقدر مدعی هستن، اصلا باهاشون صحبت میکنی متوجه اون ظاهری بودن و ساختگی بودن میشه. میگه خیلی ها خودشونو خیلی با کمالات نشون میدن، اما اصل کار یه چیز دیگه است. تو باید روی دل و احساسات واقعی حساب باز کنی، نه روی ظواهر. هرچی میخوای توی زندگی موندگارتر باشه، باید به اون اصلش نگاه بندازی. و امید داشتن میدونی که مهمه؟ وقتی که همه چی خیلی خرابه، وقتی که همه شرایط خیلی افتضاحه، اون موقع است که امید مهمه. اون موقع است که بدونی خدا نگاهش به توه. گاهی هممون یه نشونه کوچیک، یه فرصت یا یه اتفاق ساده میتونه زندگیمون رو عوض کنه. پس تو بدترین شرایط بلد باش که ناامید نشی، ادامه بده، تلاش کن و با
دل و جون برای این قضیه وقت بذار. میدونی امید داشتن اون جایی که 100 روز تو حال بدی هستی ولی باز با این حال روز 101 خوشحال میخوای شروع کنی، اون موقع است که مهمه. امید یعنی هر چی راجع به این امید من و تو صحبت کنیم و پیام ازش دریافت کنیم به خدا باز کمه، معجزه میکنه. راجع به امید بخوایم صحبت کنیم، امید اون چیزی نیست که فقط وقتی همه چی گل و بلبله و تو دلت داره شادی فوران میکنه وجود داشته باشه. امید یه چیزی که وقتی اوضاع خرابه، وقتی زندگی یکم داغونت کرده و همه چی به نظر میاد که از دستت رفته، همون موقع است که خودشون نشون میده. امید یعنی باورت این باشه که دوباره میشه شروع کرد حتی وقتی که همه چیز بدترین حالت ممکنه. امید یه جور اعتماد به خودت و مسیرته، این که بدونی توانایی تغییر اوضاع رو داری ولی همزمان هم صبوری، عجله نمی کنی. یعنی وقتی دلگیر شدی به خودت بگی باشه الان خوب نیست اما دیر یا زود همه چیز درست میشه. چیزی که دستگیرم میشه از این غزل 398 حافظ اینه که خیلی وقتا آدما دنبال معجزه میگردن، اما معجزه همیشه بیرون نیست، تو دل خودته. یه لبخند ساده، یه تصمیم کوچیک، یه حرکت شجاعانه، همشون میتونن مسیرت رو عوض کنن. پس امروز یه کاری کن که دیروز نمی‌کردی، یه چیزی امتحان کن، یه حرفی بزن، یه دلی ببند به ماجرا، یا حال یه دل خوب کن. همین لحظه ها، همین جسارت های کوچیکی که باعث میشن فردا به خودت بگی آفرین، چه کار خوبی کردم که شروع کردم. زندگی که به خدا مسابقه نیست، یه بازی کشف کردن خودته. خودتو بشناسی، خودتو جلو بندازی. پس بازی کن، خلاق باش، شجاع باش. یادت نره که هیچ چیز بهتر از خودت نیست. تو مهمی، تو میتونی و دنیا منتظر حرکت تو رفیق جان. این بود پیام امروز از حافظ شیرازی. امیدوارم که این پیام یه جرقه کوچیکی توی دلت و ذهنت زده باشه و یادت بیاره که زندگی با همه بالا پاییناش هنوز پر از فرصت‌ها و حال خوبه. مرسی که حوصله کردی تا اینجا با من همراه بودی. من ز صد خواهش و منت ز خدا خواستم که در این ساعت خیر مرغ آمین به سراغت آید و دعایی که تو بر لب داری به اجابت ببرد. پوینده باشی و پایدار.